داستان امشب رو به هیچ وجه از دست ندید و تا آخر تماشا کنید. داستانی پر از حادثه و مخوف و ترسناک. این داستان 2 پارت داره که پارت بعدی رو هم به زودی آپلود میکنم. لایک و سابسکرایب یادتون نرو. بریم و داستان امشب رو بشنویم. خونمون دقیقاً کنار قبرستون بود و خانواده نسبتاً پر جمعیتی بودیم. 2 خواهر و 2 برادر داشتم. اون زمان مدرسه میرفتم و همیشه باید از کنار قبرستون رد می شدم. یه روز صبح مثل همیشه داشتم آماده می شدم که برم مدرسه. حاضر شدم و از خونه زدم بیرون. اول بسم الله نگاهم خورد به قبرستون. قبرستون محله ما با بقیه قبرستونا فرق میکرد. قبرها منظم نبودن و هیچی روی زمین رشد نمیکرد. عجیب بود که حتی یه علف هم روی زمین در نمی اومد. یه چند ثانیه نگاه کردم که بابام گفت دیر شده، سوار شو بریم. ذهن منم از همون اول مریض بود. احساس کردم که انگار کسی روی سنگ قبر نشسته و داره نگام میکنه. تا حالا چنین حس ترسی نداشتم. رسیدم مدرسه. از ماشین پیاده شدم و انگار همون آدم روی دیوار مدرسه نشسته بود. با بابام خداحافظی کردم و دوستم و توی حیاط مدرسه دیدم. بعد کلی سلام و احوال پرسی گفتم تو همون مردو میبینی روی دیوار نشسته؟ گفت نه. کجاست؟ هر چقدر سعی کردم نشونش بدم بیفایده بود. انگار فقط من میدیدمش. کلن کلاسا و مدرسه رو گذروندم که بالاخره وقت رفتن شد. موقع برگشت با ترس روی دیوار رو نگاه کردم ولی کسی نبود. خیالم راحت شد و نفس راحتی کشیدم. موقع برگشت پیاده می اومدم خونه و چون بابام سر کار میرفت بقیه هم درگیر کارهای خودشون بودن. با همون دوستم برمیگشتیم. خونشون یه کوچه بالاتر از ما بود. چون بچه تر بودم از جن و شیطان میترسیدم، هم کنجکاو میشدم. باهاش در این مورد حرف زدم که دیدم اونم بدش نمیاد. یه چیزایی میدونه و اطلاعات خیلی خوبی داره. به هم گفت که عموش با کمک موکلی که داره کسی نمیتونه اذیتش کنه. همه چیو جلو میدونه و همه خبرهای مهم رو بهش میرسونن. من که تازه با این چیزا آشنا شدم برام خیلی عجیب بود. مگه میشه اصلا همچین چیزی؟ اون میگفت و منم گوش میکردم. درباره خوبیا و بدیای موکل داشتن و اجنه ها میگفت. درباره اجنه کافر و اجنه مسلمون و این چیزا. برام سوال بود که این چیزا رو از کجا میدونه. همینطور چند وقتی گذشت تا اینکه خانواده هامون با هم دوست شدن و رفت آمدمون بیشتر شد. فهمیدیم که اینا خانوادتاً موکل دارن و از زمانهای قدیم با این چیزا سر و کله میزنن. بابای همین دوستم یه چشمش ضعیفتر بود و کامل نمیتونست جایی رو ببینه. برای شب نشینی رفتیم خونشون. من دقیقاً روبروی باباش نشسته بودم. مرد خوبی بود ولی ته چهره ترسناکی داشت. مخصوصاً وقتی یه لحظه نگاهم میکرد. سنگینی خونه هم به کنار، انگار هیچی رو به راه نبود. رفتم تو حیاط که آب و هوام عوض شه. حیاطشونم بزرگ بود و درختا همه جاشو احاطه کرده بودن. همینطور نفس عمیقی میکشیدم که انگار یه چیزی لای درختا برق زد، مثل چشمی که تو شب درخشانه. یه بسم الله گفتم و از همونجا سعی کردم که ببینم چیه. شاید
پرنده‌ای، حیوانی، چیزیه، کمک احتیاج داره حتما، ولی این وقت شب، اونم تو حیاط دربسته، بعید میدونم. خلاصه بیخیالش شدم و با ترس رفتم و نشستم سر جام. تازه نشسته بودم که بابای ریحانه با لحن عجیب و ترسناک گفت آب و هوا عوض شد. آب گلومو قورت دادم و گفتم آره خوبم. سرشو یه تکون ریز داد و سمت آشپزخونه یه پنجره بزرگ بود. همون برق چشما دوباره منو جذب خودش کرد. سبز روشن بود و هی پلک میزد و نگام میکرد. ای خدا، این چه شب کوفتیه، کی میخواد تموم بشه؟ خواستم توجهی نکنم دیگه، نه به باباش نگاه کردم نه به پنجره. نگاهمو دوختم به زمین و گوشیم که وقت بگذره. ساعت حدوداً 10 شب بود که ریحانه خودشم اومد. مثل اینکه خونه مامان بزرگش بود. تو همین حین ما هم بلند شدیم و هر چقدر تعارف کردن که بمونید و ریحانه تازه اومده، انکار کردیم و پا شدیم. داشتم کفشامو میپوشیدم که بالا سرمو نگاه کردم. انگار از بالکن بالا یکی داشت پایین رو نگاه میکرد. از شدت ترس جیغ کشیدم و همگی گفتن چی شده؟ قلبم دقیقاً هم اندازه نوک دارکوب میتپید. زبونم قفل شده بود و ولی به زور گفتم انگار یه چیزی بالا دیدم. سریع بابای ریحانه گفت اینجا که چیزی نیست، حتما خیالاتی شدی. نخواستم بقیه چیزایی که دیده بودم و بگم، چون تازه آشنا شده بودیم و فکر میکردن که روانی کسخلی چیزی هستم. بی خیال شدم و گفتم شاید آره خیالاتی شدم. هر وقت به صورت باباش نگاه میکردم خوف برم میداشت. چهره کشیده و قد بلند، بدن لاغر و یه چشم مجروح. خونمون نزدیک هم بود. پیاده رفتیم تا رسیدیم به خونمون. خیلی خسته بودم، یکم هم درس داشتم. در خونه رو که باز کردیم تلپ افتادم تو حال و دراز کشیدم. بهترین جمله سال هم میرسه به این جمله که میگن هیچ جا خونه خود آدم نمیشه. 2-3 دقیقه تو همین حالت گذروندم که ساعت رو نگاه کردم. حدوداً 10:30 بود. نشستم پای درسم که فردا هنگ نکنم. سرم تو کتاب بود که انگار پنجره اتاقم به صدا در اومد. اولش فکر کردم که برادر کوچیکترم و میخواد اذیتم کنه. کاریش نداشتم. بعد چند ثانیه باز صدای ضربه به پنجره اومد. گفتم دارم درس میخونم، حوصله ندارم. جالب بود، بعد این حرفم دیگه صدایی نیومد. نیم ساعت درس خوندم و گرفتم خوابیدم. صبح شد و رفتم مدرسه. تو حیاط ریحانه رو دیدم و رفتم سمتش. به نظرم عجیب بود، خیلی سرد برخورد میکرد. بهش گفتم از دستم ناراحتی؟ با خونسردی گفت نه، چرا باید ناراحت باشم؟ گفتم خب پس چرا کشتیات غرق شده؟ گفت نه، من مثل همیشه‌ام. اصلا مثل همیشه نبود. اخلاق و رفتارش فرق کرده بود ولی گردن نمی گرفت. رفتیم توی کلاس. کیفم هنوز پشتم بود که احساس کردم زیپ کیفم باز شد. با ترس برگشتم و دیدم که کسی پشت سرم نیست. من که ردیف آخر کلاس میشینم. بغل دستیمم نبود که بگم شاید کار اونه. کیفمو از رو دوشم در آوردم و دیدم بله، زیپ کیفم باز شده. با 1000 تا سوال اهمیتی ندادم و کتابی که قرار بود بخونیم و در آوردم. چشمم خورد به یک کاغذ آبی. برش داشتم که دیدم جلوش خالیه. اون طرفش رو نگاه کردم که دیدم نوشته ای هست. نوشته فقط یک کلمه بود: سلام هستی. کاغذو مچاله کردم و زیپ کیفمو بستم. اصلا از این شوخیا خوشم نمی اومد. معلوم نیست کدوم ابله این کارو کرده. بعد چند دقیقه
دوباره زیپ کیفم رو باز کردم که خودکار آبیمو بردارم. بازم یه کاغذ دیدم. با عصبانیت برش داشتم که دیدم نوشته بود به من گفتی ابله؟ دوست داری با هم بازی کنیم؟ چشمام گرد شد و بد جور ترسیده بودم. اصلا همچین چیزی امکان نداره. من ابله و تو دلم گفته بودم. شوک بزرگی به هم وارد شد، جوری که حالم بد شد و زنگ زدم مامانم که بیاد و ببرتم خونه. کیف زیر پام کنار دیوار بود. چطور ممکن اصلا کسی بدون اینکه من بفهمم کاغذ رو بندازه داخل کیفم؟ کلمه ابله رو هم به زبون نیاورده بودم اصلا. خلاصه اینکه رفتیم خونه. مامانم رفت بیرون و برادر کوچیکترم هم با خودش برد. یکم استراحت کردم و چشام با زده شدن در باز شد. حتما مامانینان. با بدن خسته و تنی بیجون پا شدم رفتم سمت در رو باز کردم که دیدم خبری نشد. سرمو بردم بیرون که دیدم کسی نیست. کوچه خلوت و پرنده پر نمیزنه. یه لحظه چشمم خورد به زیر در. دیدم یه کاغذ بزرگ روی زمینه. برادر بزرگترم تازه خدمتشو تموم کرده بود. حتما کارت پایان خدمتشه. کاغذو برداشتم و دیدم که سرش بازه. منم فضولیم گل کرد و هرچی که توش بود و زیر رو کردم که دیدم خبری از کارت نیست. کاغذ آخر رو باز کردم که دیدم روش نوشته شده بود میخوام بازی رو شروع کنم. نفس زنان سری در رو بستم و هجوم بردم داخل. خدای من، این اتفاقات چیه؟ نشستم رو تختم و بغض کرده بودم که با صدای افتادن وسیله‌ای به خودم اومدم. این کاغذها رو کی می نویسه؟ دلیلش چیه؟ بازی دیگه چه زهر ماریه؟ وراج کنان رفتم سمت منشأ صدا. دیدم لباسشوی خود به خود داشت کار میکرد. نه لباسی توش بود نه ملافه‌ای. همینطور خالی داشت میچرخید. دکمه‌شو زدم که خاموش بشه ولی نشد. هر کاری کردم نتونستم که خاموشش کنم. آخر سر سیمشو از پریز برق کشیدم و خاموش شد. هرچه سریعتر میخواستم فقط مامانم بیاد که تنها نباشم. اکثر این اتفاقا وقتی تنهام اتفاق میافته. با بی‌حوصلگی ولی با شکم گشنه رفتم پای گاز تا غذا رو گرم کنم. دیدم کلید انداختن به در. مامانم و برادرم بود. اول کاری اومد آشپزخونه. چشمش افتاد به لباسشویی و گفت دیوونه اینو چرا روشن کردی؟ موندم چی بگم. خواستم واقعیتشو بگم که شاید بتونن بهم کمک کنن. گفتم که من این کارو نکردم. ماجرای مدرسه و کاغذا و چشمای براق و همه رو دونه بدونه نشستم و براش گفتم. مامانم یه لحظه فکر کرد دیوونه شدم. برادرم هم هر میخندید. خلاصه گردن نگرفتم و بعد ناهار رفتم تو اتاقم که یکم با خودم خلوت کنم. دیدم به گوشیم پیام اومد. ریحانه بود و گفت چی شد که یهو رفتی؟ حالت خوبه؟ گفتم فشارم افتاد یه لحظه. آره الان بهترم. برو بچ لایک و کامنت فراموش نشه. گفت میای بیرون؟ گفتم نه حوصله ندارم خستم. ساعت حدوداً 3 ظهر بود که خوابم برد. انقدری به بابای ریحانه فکر کرده بودم که حتی به خوابم هم نفوذ کرده بود. با چهره ترسناک پشت سرم وایساده بود. میخواست نزدیکم بشه ولی من هر بار پا به فرار میذاشتم. وقتی که منو گرفت با صدای بابام به خودم اومدم. گفت دخترم حالت خوبه؟ با چشمای نیمه بسته گفتم آره خوبم. چشمم به ساعت افتاد که ساعت 7 غروب بود. 4 ساعت خوابیده بودم. رفقا ادامه داستانو تو پارت بعدی میذارم. شما هم با لایک و کامنت ازم حمایت کنید. خیلی ممنون و خدا نگهدار.